سلام، عرض ادب. شما دارید رود رو تماشا میکنید. این قسمت هفتم ماست. ازتون خیلی ممنونم. تو این قسمت هم میخوایم راجع به کتاب حرف بزنیم. اسم کتاب اینه وراجی، صداهایی که در سرمان میپیچند و راه و روش مهار آنها، نوشته دکتر ایتان کراس، ترجمه خوب خانم نسیم حسینی و این کتاب نشر خوب ترجمان چاپ کرده. توی خط اگه بخوام کتاب رو توضیح بدم باید بگم این کتاب درباره مهمترین مکالمه ماست، یعنی مکالمه و گفتگوی درونی ما با خودمون. و این گفتگو بسیار گفتگوی در واقع سرنوشت سازیه، برای اینکه فکر کردن ما، برای اینکه کیستی و هویت ما، برای اینکه تعریف ما از خودمون، از دیگری و از جهان خیلی وابسته است به اینکه چطور این گفتگو رو درون خودمون، این صدای ذهنی رو درون خودمون تجربه میکنیم. نویسنده کتاب یه روانشناسیه که فارغ التحصیل دانشگاه کلمبیا بوده، الان استاد دانشگاه میشیگانه و بنیانگذار آزمایشگاه روانشناسی احساس توی اون دانشگاه. سال 2021 کتابو نوشته، اولین کتابشه و به نظر من خیلی هم خوب نوشته کتابو. چرا اینو میگم؟ برای اینکه شکل کتاب و فرم کتاب اینجوریه که پر از پژوهشه، یعنی دائما تو هر صفحهش ارجاع میده به یه مطالعه، به یه مقاله، به یه پژوهش و بر اساس اینا در واقع کتاب رو میبره جلو. ولی ما وقتی داریم کتاب رو تعریف میکنیم اینطوری شفاهی، خب خیلی از این پژوهش‌ها رو نمیتونیم ذکر کنیم، میتونیم نتیجهش رو بگیم، ولی در واقع خیلی اصرار داشته و خیلی مواظب بوده که اون حرفی که میزنه تو چارچوب یه مطالعه دانشگاهی باقی بمونه. شروع کنم در مورد ضرورتش بگم. ببینید، همه ما میدونیم که خودنگری چقدر چیز مهمیه، یعنی که ما بتونیم با خودمون خلوت کنیم، سر از کار خودمون در بیاریم، خودمون رو بشناسیم، ریشه های زخمامون و رفتارامون و اینا رو بتونیم در واقع مطالعه کنیم، بتونیم از طریق شناخت خودمون جهان رو هم بشناسیم. این مهمترین در زندگیه که در واقع خیلی وقتا ما نمیتونیم این در رو باز کنیم، چون به محض اینکه با خودمون خلوت میکنیم، به محض اینکه کمی پیرامونمون صداها رو میدونید ساکت میکنیم، که با صدای تو سرمون شروع کنیم خودمون رو بگردیم و بکاویم و بشناسیم، یهو با صدایی مواجه میشیم تو ذهنمون که بسیار قلدره، گاهن بسیار آزارگره و یه منتقد بیرحم سرسخته. یعنی اون صدایی که با ما حرف میزنه صدای آزار دهنده ایه. برای همین مهمترین در زندگی، یعنی در ما به سمت خودمون، بسته میمونه، چون همچین نگهبان قلدری دم در وجود داره. اگه بخوام خیلی خلاصه بگم این ایده رو، میخوام بگم این حرف درستیه که میگن به صدای درونت گوش کن، اما نویسنده میگه خیلی وقتا این صدای درون یه صدای عوضیه، یعنی صدای یک موجود قلدره که آزار دهنده است و برای همین آدمو نمیتونن با خودشون خلوت کنن و این خودنگری رو انجام بدن. این صدا چیه؟ ببینید، این صدا بسیار بسیار در تعیین سرنوشت ما مؤثره. صدایی که شاید خیلی وقتا بهش فکر نکنیم، اصلا متوجه نباشیم که ما با چه صدایی داریم در واقع تو سرمون سپری میکنیم. چرا این صدا انقدر مهمه که گاهن به وراجی میرسه و آزاردهنده میشه؟ برای اینکه کل فکر کردن ما طی یه مکالمه درونی رخ میده و انجام میگیره. یه لحظه به نحوه و به فرایند فکر کردنتون فکر کنید. یعنی فکر کردن به فکر کردن خودش خیلی چیز جالبیه. ما چطور فکر میکنیم؟ انگار یه گفتگوی درونی با یه موجود نامرئی تو ذهنمون داریم که در واقع تو فرایند این مکالمه است که چیزهای مختلف رو بررسی میکنیم، ارزیابی میکنیم و بعد مثلا تصمیم میگیریم، کنش میکنیم، رفتار میکنیم. پس ببینید، سر راه فکر کردن ما و تو جریان فکر کردن ما این صدا اینقدر تأثیر اساسی داره. ما با این صداست که فکر میکنیم. پس مهمه که بهش بپردازیم، مهمه که بدونیم از کجا اومده که راجبش حرف میزنیم، مهمه که بدونیم کجاها مخرب میشه، در واقع فکر کردن و دچار ایراد و اشکال میکنه، و مهمه که بدونیم چطور باش مواجه بشیم برای اینکه بهتر بتونیم فکر کنیم. این صدا یه کاری که میکنه اینه که در واقع دائما ما رو به گذشته پرتاب میکنه یا به آینده شلیک میکنه.
یعنی ذهن انسان تو بسیاری از زمانهای زندگی اصلا در اینجا و اکنون حضور نداره. یه دلیلش این صداست. مثل یه ماشین زمان میمونه مغز که دائما ما رو تو زمانهای مختلف به صورت کاتوره‌ای جابجا میکنه. لحظه توی خاطره کودکیم، بعد توی احتمالی در آینده توی اضطراب این شکلی رنج میکشیم، بعد میایم به الان، بعد دوباره. خلاصه یه فرایند بسیار بسیار پیچیده است. اینم بگم که کلا نویسنده که کارش مطالعه این صداست توضیح میده که پژوهش‌هایی که راجع به شناخت این صدای درونی انجام شده خیلی نوپاه، خیلی جوونه، خیلی تازه است. یعنی خیلی چیز برای دونستن وجود داره و خیلی پژوهش‌ها داره انجام میشه. اما چیزایی که تا الان، یعنی تا سال 2021 که کتاب نوشته شده رو میدونیم و میتونیم با همدیگه مرور کنیم و این در واقع نه همه جوابا بلکه یه تلنگری باشه برای کنجکاوی بیشتر راجع به این موضوع. پس گفتیم که این صدا ما رو از اینجا و اکنون جدا میکنه مثل ماشین زمان. هانا آرنت میگه ذهن از این جهانه ولی خیلی وقتا تو این جهان زندگی نمیکنه و این یکی از آسیب‌های این صداست که ما را در واقع از زندگی جدا میکنه. نویسنده به پژوهشی اشاره میکنه که گاهی وقتا که ما یه فشار روانی شدیدی رو تجربه میکنیم، مثلا با دوستمون یه بگو مگوی سخت دشوار داریم، وقتی با خودمون تنها میشیم این صدا میتونه انقدر شدید بشه، انقدر ما رو از اینجا و اکنون جدا کنه که تو پهنای باندمون یه استعاره است. این پهنای باند دیگه جایی برای هیچ فعالیت دیگه باقی نمونه. مثلا بعد دعوا با کسی که عزیز دلمونه برامون مهمه، ما شاید حتی نتونیم یه خط مثلا کتاب بخونیم برای اینکه کل اون ظرفیت مسدود میشه. میگه یه پژوهش انجام شده نشون میده گاهی وقتا تو این شرایط ما تا 4000 کلمه در دقیقه با خودمون حرف میزنیم و این عدد بسیار عدد بزرگیه. اگه بدونیم که وقتی ما داریم رپ میخونیم، یعنی داریم با سرعت خیلی خیلی زیاد کلماتو شلیک میکنیم، اگه خیلی حرف بزنیم نهایتا میتونیم کمتر از 100 کلمه در دقیقه بگیم. میدونید؟ یعنی ببینید 4000 کلمه در دقیقه که گاهن این کلمات بیشتر کلمات آزاردهنده‌ای که ما به سمت خودمون شلیک میکنیم چقدر میتونه مسیر در واقع آگاهی و فکر کردن رو مسدود کنه. اما سوال مهم دیگه اینه که اصلا ما چرا این صدا رو داریم؟ یعنی این صدا به چه دردی میخوره؟ کل فکر کردن ما با این صدا انجام میشه. پس جواب این سوال اینه که بقای ما و انسان بودن ما و هویت ما وابسته به این صدا. مثلا نویسنده توضیح میده ما یه چیزی داریم تو ذهنمون به نام حافظه فعال. حافظه فعال در واقع اینه که در هر لحظه ما در حال بازیابی و بازسازی اطلاعات تو زمان حالیم. یعنی میگه حافظه سرزمین گذشته ها نیست که در واقع ما چیزی رو اونجا باشه که بتونیم از اونجا احضارش کنیم. تو هر لحظه انگار این گذشته حاضره. برای اینکه کار روزمره‌مون انجام بدیم، برای اینکه واکنش عاطفی نشون بدیم، برای اینکه راه بریم، برای اینکه رمز کارتمون رو وارد کنیم، برای اینکه بتونیم صحبت کنیم و ارتباط بگیریم و هر کار روزمره‌ای انجام بدیم، به یه سری اطلاعات بنیادین از گذشته نیاز داریم و اینا تو زمان حال دائما تو سر ما با این صدا داره میچرخه برای اینکه زندگی کردن ممکن بشه. و در واقع کل فکر کردن همونجوری که گفتیم با این صدا انجام میشه. یه نکته خیلی خیلی مهم اینه که این صدا از کجا میاد اصلا، یعنی از کجا شکل میگیره. نویسنده اینجاش خیلی برای من اینجای کتاب جالب بود که توضیح میده که بچه‌ها از یه سنی به بعد این صدا میره تو ذهنشون خونه میکنه. یعنی ما با این صدا به دنیا نمیاییم، از یه جایی به بعد این صدا روی ما نصب میشه و قبل اینکه این اینستال کامل انجام بشه، اتفاقی که میفته اینه که بچه‌ها، کودکان با خودشون بلند بلند صحبت میکنن. دیدین اگه کودکی دارید اطرافتون بهش توجه کنید که از توی سن خاصی مثلا با یه دوست خیالی، که من خودم یه اکیپ دوست خیالی داشتم، یا با یه اسباب بازی، با یه چیزی، یا بدون اینکه هیچ شخصیتی حاضر باشه با خودشون زیر لب نجوا میکنن و گفتگو میکنن. مثلا خودشون راهنمایی میکنن، مثلا ممکنه خودشون دعوا کنن، مثلا ممکنه به خودشون محبت کنن. ولی نکته بسیار بسیار مهم اینجا اینه که اگر با دقت گوش کنیم و اونطوری که پژوهش‌ها نشون میده، ما صدای خودمونو
به عنوان والد تو گفتگوهای خیالی کودکمون میتونیم تشخیص بدیم. یعنی اگه خوب گوش کنیم میتونیم تکه کلامای خودمون، جوری که ما با کودکمون حرف میزنیم، جوری که ما با دیگری، با جوری که با جهان به عنوان والد ارتباط برقرار میکنیم، میره تو گفتگوی کودکمون، گفتگوی خیالیش با یه موجود نامرئی. کم کم که بچه بزرگتر میشه این صدا میره توی ذهنش خونه میکنه، یعنی از بیرون میره به درون و برای همیشه دیگه این صدای گفتگوی درونی باقی میمونه که دیگه بروز بیرونی نداره، اما کل فکر کردن رو در واقع شکل میده. اریک برن توی تحلیل رفتار متقابل در واقع شخصیت رو به 3 قسمت تقسیم میکنه. میدونید بهتر از من، کودک، بالغ و والد. و معتقد این صدای والدینه که تبدیل میشه به بخشی از شخصیت ما در کودکی، همه عمر در ما پژواک داره و اون صدایی که دائما به ما هنجارها رو یادآوری میکنه، گاهی تنبیهمون میکنه، گاهی میدونید انتقاد تند ازمون میکنه، همون صدای آزاردهنده. یعنی اینجا از مسیر این والد میتونه این بحثمون وصل بشه به بحث تحلیل رفتار متقابل که یه روزی توی رود حتما در موردش حرف خواهیم زد. یه سوال مهم اینجا وجود داره و اون اینه که از خودمون بپرسیم، خیلی مهمه. اگر میدونستیم که آنچه که به کودکمون میگیم میره توی ذهنش میمونه و برای همیشه توی ذهنش، برای تا پایان زندگی این صدا مثل یه موسیقی توی ذهنش پخش میشه، به فرزندمون چه میگفتیم؟ چطور باش صحبت میکردیم؟ چطور راهنماییش میکردیم؟ چطور باش تعامل میکردیم؟ و بدونیم که صدای ما در تمام عمر همراه این کودک وجود خواهد داشت. اگه خودمونم والد نیستیم، خوبه که این آگاهی کوچیک مهم رو به آدم‌هایی که کودکی دارن بگیم که اثر آنچه که رفتار میکنن چقدر اثر بزرگیه و چقدر اثر داره تو همه زندگی در واقع این کودک. این صدا کاری که میکنه کمک میکنه ما هویتمون رو بسازیم. اگه به این سوال فکر کنید که من کیم، یعنی به هویتمون، به کیستیمون فکر کنید، در واقع میبینیم که ما خودمون رو با یه داستان تداعی میکنیم و به جا میاریم. یعنی نگاه کنید شما کی هستید، یه سری اتفاقات میاد تو ذهنتون، انگار یه فیلمه، انگار یه داستانه و این داستان توسط این صدا ساخته میشه. برای اینکه بهتر بدونیم که این صدا چقدر مهمه، یه کار جالب اینه که ببینیم وقتی این صدا ناپدید میشه توی ذهنمون چه اتفاقی میفته. و خب یه جاهایی یه اختلالاتی برای بعضی افراد رخ داده که این صدا رو از دست دادن و از طریق تجربه اونا ما میتونیم بفهمیم که این صدا اصلا ماهیتش چیه و چی کار میکنه. یکی از این آدم‌ها یه خانومیه که در واقع خودش پژوهشگر حوزه مغزه به نام خانوم جیل بولت تیلور که یه تدتاک خیلی خیلی خوب داره که من توصیه میکنم اگه فرصت کردید این تدتاک رو ببینید، چون ما یه اشاره میکنیم به تجربه اون ولی خودش خیلی رنگی و خودش خیلی با حس تعریف میکنه ماجرا رو. ایشون پژوهشگر حوزه مغز بوده. یه روز صبح از خواب بیدار میشه برای اینکه مثل همه روز روتینش انجام بده و ورزش کنه. وسط ورزش بوده که آروم آروم احساس میکنه فرایند فکر کردنش داره تغییر میکنه. یعنی دیگه مثل همیشه فکر نمیکنه. خب فکر میکنه یعنی حدس میزنه که احتمالاً هنوز کامل بیدار نشده. دیدین اون فضای خاکستری بین خواب و بیداری، هنوز لود نشده مغزش. اما مسئله این نبوده. یه رگی تو نیمکره چپ مغزش پاره شده بوده و در واقع تو مغزش تو سمت چپ، تو نیمکره چپ داشته خونریزی رخ میداده. نیمکره چپ جاییه که مرکز زبان در مغزه، یعنی جاییه که زبان توش ساخته میشه و این صدا خیلی به اون نیمکره چپ هم ارتباط داره. کم کم که زمان میگذره میبینه که آروم آروم داره احساسشو نسبت به هویت و کیستیش از دست میده. یعنی میبینه که آروم آروم نمیدونه که کیه، نمیدونه که کجاست. میدونید آروم آروم انگار توی جهانی داره خودشو میبینه که نمیدونه در واقع چه ارتباطی با این جهان داره و اساسا نمیدونه که کی داره این جهان رو تجربه میکنه. خیلی تجربه سورئال عجیبیه. بعد کم کم بدونه که بدونه این خونریزی داره بیشتر میشه و اون زبان داره بیشتر مختل میشه و بعد مرزهای بدنش با جهان رو هم آروم آروم از دست میده.
یعنی دیگه نمیدونه بدنش کجا تمام میشه و جهان بیرون کجا شروع میشه. میدونید انگار جهان بیرون نشت میکنه به بدنش و انگار بدنش بخشیه، یعنی قوطه‌وره در یک فضای بی نهایت لایتناهی. خودشو اینجا میفهمه که حالش خوب نیست، خودشو کشون میکشونه به سمت تلفن رو بر میداره، با آخرین ذره هایی که از هویتش و از حافظش باقی مونده شماره همکارش رو میگیره و یه صداهای نامفهومی در میاره و اون دوستش میفهمه که این به کمک نیاز داره و خلاصه آمبولانس خبر میکنن، ایشونو میرسونن به بیمارستان. یه نکته اینه که تا فاصله عمل که 2 هفته و نیم طول میکشه و بعد تا بهبود کاملش که 8 سال طول میکشه، این آدم تجربه منحصر به فردی در رابطه با این صدای ذهنی داره. مثلا برای مدتی دیگه این آدم چون سکوت میشه توی سرش و این صدا از بین میره و دیگه با خودش حرف نمیزده، دیگه مسافر ذهنی زمان نبوده مثل ما، دیگه به گذشته و آینده پرتاب نمی شده، دیگه روایتی که بیش از 4 دهه راجع به خودش و زندگی ساخته بوده اون روایت دیگه کار نمی کرد، دیگه نمیدونسته کیه. و نکته مهم اینه که خودش تعریف میکنه که تو این از دست دادن یه احساس دوگانه داشته. یه قسمتی شدیداً وحشت زده بوده از همه این از دست دادن ها، از این سکوتی که توش بدون هیچ واژه‌ای قوطه‌وره، و البته یه قسمتیش به طرز وجدآور و سرخوشانه‌ای قوطه‌ور بوده تو این آرامش مطلق. یعنی صدای توی سرش آرام گرفته بوده، اون صدایی که گاهن خشونتبار و آزاردهنده میشه و او انگار توی پیوستگی کامل با خودش و با جهان قوطه‌ور بوده. بعداً در واقع توضیح میده که بعد از این تجربه، در حین این تجربه منحصر به فرد، به این نتیجه میرسه که توجه به نحوه حرف زدنمون با خودمون بسیار مهمه. و من تو دفترم برای بسیار تقریبا 10 تا الف کشیدم، برای اینکه بسیار مهمه. یعنی آدمی که یک گونه دیگری از این در واقع صدای درونی رو، نبودش رو تجربه کرده و با همچین پیامی برگشته و کل زندگیش هم عملا داره راجع به این پژوهش میکنه، با آدما حرف میزنه که این صدا رو چطور باش ارتباط بهتری بگیرن، چطور کنترلش کنن، چطور مواجهه سالمتری با این صدای درونی داشته باشن. یه نکته مهم اینه که این صدا این امکان رو به ما میده که ما فکر کنیم، هویتمون رو بسازیم و زندگی کنیم. ولی یه وقتایی هم چون خیلی گفتم آزاردهنده میشه، باعث میشه که همه اینا خیلی خیلی آزاردهنده بشه. و این خیلی چیز مهمیه که ذره مکس کنیم، ببینیم این آزار اصلا چقدر جدیه. یعنی باید بدونیم که این صدا تو شکل مخربش چی سر ما میاره. نویسنده پژوهشی با همکاراش انجام داده و اون اینه که آدما رو آورده تو شرایطی که این صدا دیگه خیلی داشته داد و بیداد میکرده، مثلا توی موقعیت اضطراب‌آوری بودن، مثلا محبوبی رو از دست داده بودن، رابطه عاطفی رو در واقع کات کرد تو این شرایط، و از سر این آدما در هنگام یه فعالیت مثل تداعی اون تجربه دردناک عکس میگیره و چیزی که بهش میرسه اینه که میبینه همون مدارهایی تو مغز این آدما فعاله که موقع درد جسمی فعال میشه. یعنی ما وقتی درد عاطفی و ذهنی رو تحمل میکنیم، در واقع تجربه فیزیکی و مغزیمون از این درد کاملا مشابه درد جسمیه. اما چرا این نکته مهمه؟ چرا داریم راجبش حرف میزنیم؟ برای اینکه ما بیخبریم از این که این صدا و این دردهای ذهنی داره چه بلایی دقیقاً سر ما میاره. چون از درد جسمی و فیزیکی هم بدتره. ببین وقتی شما مثلا دندونتون درد میکنه، اتفاقی که میفته این که خب این درد خیلی مختل میکنه همه چیزو، ولی شما دلیل این درد رو میدونید دندونتون پوسیده، ولی شما فقط دندونتون درد میکنه، متمرکز تو یه جا، ولی شما برنامه‌ای برای از بین بردن این درد دارید، مثلا میرید دندون پزشک و درستش میکنید. اما وقتی من
یه درد ذهنی دارم که اصلا بهش توجه نمی کنم با یه دردی طرفم که همون تجربه حسی درد فیزیکی رو تو مغزم داره میسازه، فقط من نمیدونم از کجا اومده چون بهش توجه نمی کنم و توی نقطه مثل یه دندون متمرکز نیست، تمام آگاهی رو مثل یه ابر مسموم پر میکنه و هیچ برنامه‌ای برای کاهشش هم ندارم. در واقع هیچ چشماندازی وجود نداره که چون اساساً به رسمیت نشناختمش که من بتونم التیامش بدم، آرومش کنم، با این درد طرف شم. پس ببینید دردهای روانی چقدر میتونه دردناک باشه بدون اینکه ما بدونیم. یه جمله یه جا میخوندم میگفتش که اندوهی که راهی به گریستن نمیبرد سایر اندامها را به گریستن وادار میکند. و اندوهی که ما اصلا نمیدونیم در ما وجود داره، مثلا من با یه دوستی حرف میزدم که اصلا متوجه این که این صدا هست و چطور داره باش این صدا در واقع اثر میذاره رو سرنوشتش حتی نبود، میدونید، و بسیاری از ما نیستیم. خود من این کتاب برام تلنگری بود که بیشتر تازه بهش فکر کنم. ببینید وقتی ما در واقع این صدا، این وراجی به اوج خودش میرسه، رو بدنمون و روی فیزیکمون هم، روی سایر اندام هامون در واقع اثر داره. مثلا بدن تو حالت تهدید دائمی باقی میمونه. مثلا در واقع کلی بیماری های روانتنی برای ما رخ میده، یعنی گوارشمون، جای مختلف بدنمون به هم میریزه. اینا همه علامت اینه که چیزی در ما نیاز به توجه داره. چرا این صدا مخرب میشه؟ یه سوال مهم اینه. حالا که داریم میگیم این صدا وقتی صدای پرخاشگری میشه اثرات منفی میذاره، چرا؟ اصلا از کجا میشه که این صدا انقدر پرخاشگر میشه؟ پاسخ در محیطه. نویسنده یه فرمول ساده میگه که خیلی چیزا رو روشن میکنه. میگه ژن به اضافه محیط مساویه با کسی که هستیم. ژن در تعامل با محیط ما رو میسازه. خب اما نکته اینه که محیط، یعنی مطالعات و پژوهش‌های در واقع جدید و معاصر نشون میده که این محیط بسیار بسیار اثرش مهمه. بسیار اثرش مهمه. یه اثرش اینه که تو خود ژن ما اثرش رو میبینیم. یعنی ژن از کجا میاد؟ تحت تاثیر انباشته ژنتیکی ما، تحت تاثیر محیطی که والدینمون و والدین اونها تو طی قرن‌ها زندگی کردن، این ژن‌ها واکنش میدن و تغییر میدن خودشونو. مثلا اسکیموها در واقع تو جایی زندگی میکنن که برف زیاده، بازتاب نور آفتاب توی برف برای چشم آزاردهنده است و برای همین ژن‌ها جوری تغییر دادن ساختار چشم رو که نور کمتری بهش برسه. میدونید؟ حالا این یعنی میخوام بگم اثر محیط روی ما از طریق انباشته ژنتیکی. اما وقتی خودمونم وارد این دنیا میشیم با اون تاریخ ژنتیکی، تو محیطی هستیم که این ژنا در ما وجود داره، ولی محیطه که تعیین میکنه کدام ژن فعال بشه و کدام فعال نشه. محیط انقدر مهمه. نویسنده میگه ژن مثل کلیدهای پیانو میمونه که در ما وجود داره بر اساس اون در واقع لاتاری ژنتیکی که برامون رخ داده و با یه چیزایی به دنیا میاییم. اما محیط مثل پیانیست میمونه. در واقع از ایده استفاده میکنه به نام بیان ژن که نحوه فشردن این کلید هاست. در واقع محیط پیانیسته و ژن پیانو. سوال مهم راجع به صدا برگردیم. ریشه این صدا کجاست؟ محیطی که مخصوصا توش بزرگ شدیم. پس یه راه مهم شناختن این صدا، کنترل این صدا و مواجهه درست با این صدا اینه که ما به این فکر کنیم که ما در چه محیطی بزرگ شدیم، تو چه نظام تربیتی رشد کردیم، کجا خودمون رو شناختیم، چه چیزی رو از جهان بیرون درونی کردیم و تو دور تکرار داره برامون پخش میشه. این خیلی گام مهمیه و این در واقع شاید مهمترین گام و اولین گام برای مواجهه با این صدا. نویسنده بعد از این میره سراغ یه سری راهکارهای عملی تر که راجع به هر کدومش حرف میزنیم. توی جمله اگه بخوام همه تقریبا 4 تا 5 راهکار میده، به ظاهر ساده است ولی بسیار میتونه نجات بخش باشه. اگه بخوام کل این راهکارا رو خلاصه کنم، همش در خدمت اینه که به ما نشون بده ما اینو تمرین کنیم و اینو یاد بگیریم که جهان بزرگتر از جمجمه ماست.
یعنی ما اینجوری از شر این صدا میتونیم رهاشیم که کمی از این در واقع زندان جمجمه که نمیذاره ما جهان بیرون رو ببینیم و ما پشت میله هاش گیر افتادیم اسیر در واقع آزاد بشیم. فاصله گرفتن از ایگوه، آنچنان که تو قسمت قبلی آری به زندگی گفتیم. و در واقع اینم بگم که نویسنده ادعاش این نیست که این راه حلایی که داره میگه قرار همه مشکل حل کنه. قبلش توضیح داده که این صداها به صورت بنیادینی توسط اون محیط ساخته شدن. خب و بعد حالا ما داریم فقط تلاش میکنیم کنترلش کنیم، اما این تلاش بسیار خوبه. چرا؟ چون دوستان گاهی وقتا تو شرایطی یک انسان وجود داره که انقدر دنیا براش سخت میشه و انقدر طوفان رنج ها شدید میشه که اگر کمی هم بتونیم از این رنج ها کم کنیم، این کمی خودش بسیار ارزشمنده. پس به سادگی این راه حل ها نگاه نکنیم، به این حس کنیم و شما بهتر از من میدونید که در جایی که آدم فقط اندکی شاید گاهی تا فروپاشی فاصله داره، چطور یک کمک، چطور چیزی که کفه زندگی رو بتونه کمی سنگین تر کنه گاهی سرنوشت سازه تو زندگی یه انسان. خب پس اینا قرار نیست راهکارهای ابدی و مثلا این کتابو کسی ننوشته که در واقع روش یک کچه‌واری بپوشه، یک کراوات با دندونای لمینت شده وعده این بده که این راهکارها قراره همه چیز رو دگرگون کنه. اینا قراره کمی کمک کنه و کمی خودش خیلی خوبه. پس این تو ذهنمون باشه. اولین در واقع ماجرایی که به صورت عملی بهمون پیشنهاد میکنه اینه که کمی دورتر بایستید. پژوهش‌ها نشون میدن هرچی تیپی از آدم‌ها جزئی نگرتر و حساس‌تر باشن نسبت به جزئیات، صدای درونیشون آزاردهنده تر. خب ببینید داستان اینه که ما اگه یه زندگی رو یا یه ماجرایی رو به صورت کلوزآپ ببینیم، یعنی خیلی جزئی ببینیم، اگه روش زوم کنیم در واقع اونجاست که باعث میشه که ما بیشتر درگیر تراژدی بشیم. یه نگاه دیگه هم هست، یه تیپی از آدم ها هستن که کلن زندگی رو دارن لانگ شات میبینن. اونا زندگی رو مثل کمدی میبینن، چون وقتی خیلی دورشی از اینجا و اکنون دیگه همه چی خیلی بی اهمیت به نظر میرسه دیگه. نویسنده توضیح میده که بهترین نگاه مدیوم شاته و بعد اینکه تو بین کلوزآپ و لانگ شات هم گاهن جا به جا بشی، ولی هر چقدر که فاصلت نسبت به موضوعات کمتر باشه این صدای آزاردهنده میشه، چون موضوعات برات شخصی تر میشن. در واقع همه چیز به تو مربوط میشه و این باعث میشه که آدم بیشتر رنج بکشه. ذهن انعطاف پذیره. اگه ما راه خم کردنشو بلد باشیم، راه فاصله گرفتن از حوادث و رویدادها رو هم گاهن در واقع میتونیم یاد بگیریم و این میتونه خیلی خیلی کمک کنه. بعد عادت بسازیم تو خودمون که کمی در واقع فاصله بگیریم، کمی دورتر بایستیم تو شرایط رنج نسبت به بعضی از مشکلات. اما چطور در واقع این فاصله رو ایجاد کنیم؟ یک کلید واژه اینه، یه پیام اورژانسی اینه که به خودمون تو اون شرایط بگیم فقط یک گام عقب‌تر. در واقع نویسنده میگه ما 2 مدل مواجهه با بحران داریم. بر این اساس میتونیم بگیم تقریبا این 2 مدل آدم هم داریم. یه ده آدم ها که بیشتر درونگراها هستن، اینا قوطه‌ورها هستن. یه ده آدم ها که بیشتر برونگرا هستن، اینا فاصله گیرنده ها هستن. قوطه‌ورها کلن تو حتی شرایط معمولی هم بیشتر توجه دارن نسبت به جزئیات و محیط و این یه امکانه، این یه آپشنه. مثلا قوطه‌ورها تو دل طبیعت بیشتر در واقع پیام ها رو درک میکنن، از زیبایی بیشتر از آدمی که فاصله میگیره لذت میبرن. یه پرنده‌ای که لای بوته ها داره تکون میخوره رو معمولا قوطه‌ورها میبینن تا فاصله گیرنده ها. اما همون چیزی که تو این نگاه کلوزآپ، تو این قوطه‌ور بودن بهشون میتونه کمک کنه و قدرتشونه، تو شرایط بحران ممکنه به ضررشون تموم شه. میدونید اتفاقا فاصله گیرنده ها که زیاد تو اینجا و اکنون نیستن و کمی انگار میدونید یا مدیوم شات یا لانگ شات میبینن قضیه رو، تو بحران بهتر عمل میکنن. چرا؟ چون فاصله میگیرن از اون بحران و تحت تاثیر هیجانات
به لحاظ عاطفی تو اون لحظه کمتر نوسان میکنن، برای همین میتونن پاسخ در واقع منطقی تری بدن. میخوام بگم اون دوست بیخیالتون که احتمالاً حواسش به هیچی نیست و خیلی سر به هواست، شاید از اون دوست حساستون که ریسکا رو دائما دیتکت میکنه و مواظبه، تو شرایط بحران شاید بتونه بهتر عمل کنه، چون ذاتاً کمی فاصلهش رو با موضوع حفظ میکنه. نویسنده یه تمثیلی رو در واقع ازش استفاده میکنه به نام مگس روی دیوار، برای اینکه یادمون بمونه. میگه گاهی وقتا تو این بحران ها سعی کنید هر چقدر که میشه به خودتون یادآوری کنید که خودتون رو از دید مگس روی دیوار ببینید، یعنی از دید اون این مشاجره رو ببینید، از دید اون بحران کمی زوم آوت کنید، کمی بیاید عقب‌تر. و این خیلی پژوهشات میدونید، میگم که کتاب نتایج ساده است ولی بنیانش روی خیلی پژوهشات عمیقیه. مثلا اومدن بررسی کردن، دیدن آدم‌هایی که میتونن کمی فاصله بگیرن از یه موضوعی و در مورد اون بحران صحبت کنن، سیستم قلبی عروقیشون، واکنش استرسیشون، فعالیت هیجانی دردناک ذهنشون تا حد بسیار چشمگیری کاهش پیدا میکنه. یعنی بدن نشون میده که وقتی فاصله میگیری چطور میتونه منطقی تر باشه. فقط اینو بگم، یعنی راهکار اول با این جمله تموم کنم که دنیل کانمن، همون کسی که کتاب تفکر سریع و کند و نوشته، نوبلیست اقتصاده، یه آدمی که تقریبا بیش از نیم قرن راجع به این که مغز چطور کار میکنه فعالیت کرده، یه جمله‌ای داره که میگه یکی از آگاهی بخشترین تجربه های زندگی هم این بوده است که کم کم یاد گرفتم چطور دید بیرونی را در خودم تقویت کنم. دید بیرونی یعنی کمی بتونم از چشم همون مگس روی دیوار خودم ببینم. فصل بعدی راجع به راهکار دیگه حرف میزنه. میگه وقتی من تو میشود و توضیح میده که گاهی تو بحران اگه این صداهای آزاردهنده ذهنی رو داریم، صدا کردن خودمون و تغییر ضمیر مرجع که الان توضیحش میدم میتونه نجات بخش باشه. ببینید به یه چیزی دقت کنید. وقتی دارید چیز تلخ و تعریف میکنید برای یه نفر، مثلا یه اتفاق سختی که براتون افتاده، وقتی به سخت ترین جای اون روایت میرسید، غالبا معمولا مرجع ضمیر رو تغییر میدید ناخودآگاه بدون اینکه بدونید. مثلا وقتی میرسید به اون جایی که دیگه مثلا یه نفر یه رفتار نامنصفانه با شما کرده، یهو میگید که میدونی فکر کن یه عمر مثلا این همه تو ببین از من شد تو، یعنی تا الان من رفتم این کارو کردم، ولی فکر کن میدونی یه عمر مثلا خدمت کنی این همه کارا رو کن بعد اینجوری باهات رفتار کنن. میدونی یعنی من به تو تبدیل میشه. یا مثلا اینکه آدم میمونه چی بگه، یعنی مرجع ضمیر میاد بیرون. یهو به خودم اومدم گفتم چی داره سرت میاد، یعنی تبدیل میشه به تو، چی کار داری میکنی. یا دیدین با خودتون وقتی گفتگو میکنین، وقتی خیلی نیاز به آرامش دارین، یه اون صدایی که تو سرتون حرف میزنه ناخودآگاه شما رو تو خطاب قرار میده و اینکه نترس، میدونی یعنی من به تو تبدیل میشه. این بسیار میتونه کمک کنه برای اینکه مثل راهکار اول کمک میکنه ما خیلی دیگه شخصی نبینیم، کمی فاصله بگیریم از اون موقعیت. بهترین اتوبیوگرافی های جهان، زندگی نامه های خودنوشت جهان بررسی کردن، دیدن با ضمیری غیر از من نوشته میشه. وقتی یه نویسنده شروع میکنه با من مینویسه، خیلی درگیر دفاع از این منه، خیلی درگیر تبرئه کردن این منه، چون ایگو هنوز اونجا حاضره. ولی مثلا هنری آدامز که اتوبیوگرافیش جایزه پولیتزر هم گرفته، زندگی نامش رو سوم شخص نوشته. هنری رفت اینجا، هنری فلان کرده و میتونه بی‌طرفانه تر، میتونه منطقی تر، میتونه در واقع واقع بینانه تر بنویسه. اومدن آزمایش کردن، 2 تا گروه رو توی موقعیت پر استرس قرار دادن. بهشون گفتن به یه هیئت جوری عصبانی که استرس هم داره تو محیط تشدید میشه توضیح بدن که چرا شایسته این شغلن. اونا بیخبر بودن چه اتفاقی داره میفته. یه گروه
باید با ضمیر من صحبت میکردن. من چرا باید این شغل رو بگیرم؟ چرا شایسته این موقعیتم؟ یه گروه باید در واقع با ضمیر سوم شخص از خودشون دفاع میکردن. چرا مجتبی شایسته این شغله؟ میدونید بررسی کردن یه عالمه از فعالیتاشون، از ترموگرافی یعنی دماسنجی بدن تا یه عالمه چیزهای دیگه و دیدن تا حتی شکل ارائه که چقدر کنترل بیشتر بوده، چقدر ارائه خلاقانه تری بوده و چیزهای دیگه. دیدن گروهی که سوم شخص خودشونو خطاب کردن خیلی در واقع خیلی بهتر ظاهر شدن. یه مطالعه دیگه کردن جالبه که توی پست‌های فیسبوک کسایی که بیشتر از کلمه من استفاده میکنن احتمال ابتلا به افسردگی درشون بسیار بسیار بیشتره. این داده ها رو انقدر کاویدن و بررسی کردن که دیگه این مطالعه با تحلیل محتوای چند تا پسته آدم میتونسته حدس بزنه که چند بار تو سال این آدم دچار حمله های افسردگی میشه و رابطه معناداری بین استفاده از من و اختلالات هیجانی مثل اضطراب و افسردگی وجود داره. ما اینو داریم، این صدا رو ناخودآگاه باید تقویت کنیم، یعنی این من به تو رو. این هم میتونه کمک کنه. مثلا اگه مینویسین کمک میکنه، اگه راجع به خودتون مینویسید از ضمیر دیگری غیر از من گاهی استفاده کنین، کمک میکنه ما شفافتر کنیم، شفافتر ببینیم داستان. سومین چیزی که روش تاکید میکنه، یه فصل جدا راجبش داره کتاب، راجب اینه که گفتگوهای خوب میتونه این صدا رو و این وراجی ذهنی رو آرام کنه. ببینید اما گفتگوی خوب قلق داره و این نکته مهم داره که توضیح میدم. به قطعا ما وقتی تو رنجیم بارها گفتیم این که بتونیم به اشتراک بذاریمش بسیار بسیار کمک میکنه. خب و اصلا کلا این که این صدای درونی به صدای بیرونی تبدیل شه خودش خیلی کمک میکنه که این صدا آرام بگیره. پس کسی رو داشته باشید که بهش بگید. اما یه دامی وجود داره که نویسنده راجبش تاکید میکنه و اون خیلی مهمه و اون تله اینه که ما تو مرحله تخلیه هیجانی فقط باقی بمونیم. چیزی که نویسنده میگه گفتن برای گفتنه. گفتن نه به قصد التیام، به قصد پیدا کردن راه حل یا به قصد حل کردن موضوع، در واقع دام درد و دلهای تمام نشدنی. این خیلی نکته مهمیه. در واقع میگه گاهی وقتا ما کسی رو پیدا میکنیم و خب میدونی اون کودک والد بالغ بود، اون کودک دوست داره که قربانی باقی بمونه چون نوازش دریافت میکنه دیگه. و یه دام خطرناک اینه که ما خب ضرورت این که برون ریزی کنیم، پالایش هیجانی کنی رو هم میدونیم ولی فقط تو این مرحله باقی بمونیم. یعنی کسی رو پیدا کنیم که فقط تو درد و دل برای درد و دل و گفتن برای گفتن. این وضعیت ما رو بدتر میکنه دوستان اگه تو این مرحله بمونیم. خب برای اینکه ما رو تو نقش قربانی ریجید و متسلط میکنه و گیر میندازه. همون شکل نشخوار درونی بیرونی شده و تازه یه منبع پیدا کردیم که با اون همدلی کنه و این نشخوار رو بدترش کنه. خب نکته مهم اینه که یه گفتگوی خوب هم تسلی بخش هم عاقلانه است. هم تسلی بخش هم عاقلانه. کارآمدترین گفتگوها هر دو نیاز رو، هم تسلی و هم پیدا کردن راه حل رو با هم پیش میبرن. و نکته مهم اینه که اول تسلی بخشیه، اول شنیدنه. اگر کسی بتون در واقع باتون حرف میزنه اول کمک به تخلیه هیجانیه ولی تو این مرحله نباید موند. بعد مرحله کمک برای اینه که اون آدم فاصله بگیره، کمی بتونه به راه حل‌های دیگه فکر کنه، بتونیم کمکش کنیم که اون وضعیت بیاد بیرون. خب نویسنده توضیح میده، استفاده میکنه از متدی که تراپیست ها یاد میگیرن برای گفتگو. خب ما تراپیست نیستیم، نه من نه خیلی از شمایی که اینو میبینید، ولی توضیح میده که ما تو گفتگوهای روزمره‌مون گاهی وقتا آدمی رو میبینیم، عزیزی رو میبینیم که نیاز داره به یه گفتگوی خوب. این گفتگوی خوب چه شکلیه؟ راهنمای گام به گامش اینه: گوش کردن فعال. اول فعالانه بشنویم که او چی میگه. همدلی. اول موقعی نیست که باش بجنگیم که کجا اشتباه کرده، کجا میتونسته. اول باید کنارش بایستیم نه مقابلش. توافق جاییه که ما در واقع با او همدلی کردیم، کنارشیم، توافق داریم که میخوایم با هم فکر کنیم و این ماجرا رو حل کنیم.
تاثیرگذاری و بعد تغییر رفتار. ببینید ستای اول، 2.5 اول، گوش کردن فعال، همدلی و نصفی از توافق راجع به خوب شنیدنه و نصفه دوم توافق، تاثیرگذاری و تغییر رفتار درباره خوب گفتنه و یک گفتگوی خوب جفت اینا رو با هم دیگه داره. چند تا نکته اینجا مهمه، برای من خیلی راهگشا بود. یکیش اینه که برای درد و دل فقط سراغ آدمایی که تاییدتون میکنن نرید. آدم هیچ وقت از کسی که همیشه باهاش موافقه چیزی یاد نمیگیره. پس مهمه که گاهی آدمی انتخاب کنیم که هم همدلی میکنه، هم مخالفت میکنه با ما، هم به ما نشون میده که کجا سهم ماست در این فاجعه، برای اینکه بتونیم اصلاحش کنیم. بعد اینه که کسی که باهاش حرف میزنید در واقع به این فکر کنید آیا به فاصله گیری منطقی شما از اون موضوع کمک میکنه یا شما رو بیشتر غوطه‌ور میکنه تو اون تجربه. پس مهمه که عقلانی هم باشه. و یه چیزی هم، اگر کسی اومد و باهاتون گفتگو کرد، تاکید این استاد دانشگاه و روانشناس اینه که در واقع بدونید که حس خودکارآمدی اون آدم رو نباید از بین ببرید. نباید راه حل ها رو جوری بگید که انگار اون نمیدونسته. نباید این حس بد رو بهش القا کنید که خودش توان کافی برای حل مشکلش رو نداره. یه گفتگوی خوب گفتگویی که در کنار طرف و با حمایت و همدلیه. و نکته مهم اینه که میگه یادتون نره که جواب درون گفته های خود فرده. میگه اگه خوب گوش کنید پاسخ تو خود طرف شاید نمیدونه، اما تو حرفای خود اون طرف احتمالا خیلی سرنخهای مهمی وجود داره برای اینکه بتونیم بهش کمک کنیم. چهارمین نکته، چهارمین در واقع راه حل، تا اینجا یه بار مرور کنیم. گفتگوی خوب، یعنی یه گفتگوی خوب میتونه کمک کنه. کجا نوشتم؟ 2 این بود که وقتی من تو میشود. و 3 این که کمی دورتر بایستید. من آب بخورم و از 4 دوباره ادامه بدیم. 4 میگه از درون به بیرون. چی توضیح میده؟ میگه که یافته ها و پژوهش‌ها نشون میده که محیط فیزیکی که ما توش هستیم، محیط بیرونی، تأثیر مستقیم داره بر گفتگوی درونیمون. خب مثلا راجع به طبیعت حرف میزنه، راجع به پژوهش حرف میزنه که روی 900,000 انسان انجام شده، روی کودک انجام شده و فهمیدن که اگر مواجهه یک کودک با طبیعت کم باشه، خطر ابتلاش به اختلالات در واقع روانی مثل افسردگی و اضطراب توی بزرگسالی 15 تا 55% بیشتر میشه. پس مهمه که رابطه با طبیعت. پس یه چیز دیگه که اینجا میتونه ما رو حساس کنه که اینه که چرا طبیعت اینقدر مهمه. چرا تجربه ما اینه که وقتی تو طبیعتیم این صدا و این وراجی آزاردهنده آرام میگیره؟ دلیلش در اینه که طبیعت به ما حس مبهوت شدن میده، حس کوچک شدن من و ایگو میده. وقتی به یک کوه نگاه میکنید که توش میلیاردها میلیارد زندگی به طور ارگانیکی جریان داره، یه عالم کلونی حشرات، یه عالم گونه های گیاهی، یه عالم میدونید چیزهای مختلف به صورت ارگانیک و به هم پیوسته‌ای با هم دارن زندگی میکنن، اون وقت آدم به این حس میرسه که من مرکز دنیا نیستم. یعنی کمی ایگو به خاطر حس مبهوت شدن آرام میگیره و یه ایگوی آرام و رام وراجی آزاردهنده کمتری تولید میکنه. این حس مبهوت شدن خیلی تجربه تعالی بخشیه. مبهوت شدن یعنی حس احترام آمیخته با شگفتی و ترس وقتی یک چیز قدرتمند عظیم رو میبینیم که خیلی هم نمیشه با در واقع کلمه توضیحش داد. وقتی یه چیزی بزرگتر از خودمون رو تجربه میکنیم، این صدای ذهنی که ناشی از ایگو آرام میگیره. فقط هم در واقع طبیعت این کار رو نمی کنه. طبیعت بسیار کمک کننده است. چیزای دیگه هم کنارش هست، مثلا هنر، مثلا خوندن یک کتاب جوندار ادبیات. چرا؟ چون من میرم تو قصه دیگری غرق میشم. مثلا یه فیلم خوب، مثلا تئاتر، مثلا خیره شدن به تابلو نقاشی حیرت انگیز. همه اینا باعث میشه ما از این منه فاصله بگیریم. در واقع راهکار همون که گفتیم دور شدن کمی از ایگوه
و بتونیم چیزی بزرگتر از خودمون رو تجربه کنیم و مبهوتش بشیم. اینم پس یه نکته مهم. یه نکته مهم دیگه راجع به فضای بیرونی اینه که فضای بیرونی وقتی منظم باشه، نظمش به صورت بازتابی باعث میشه ذهن ما کمی آرام بگیره و منظم تر بشه. مثلا راجع به رافائل نادال میگه، تنیسور معروف، از اون آدمایی که به شدت درگیر گفتگوی ذهنی درونیه. خود نادال میگه تو هر مسابقه تنیس اون رقیب اصلی که من دارم باش مبارزه میکنم تو سرمه و اون صداهایی که تو سرمه و من سعی میکنم آرومشون کنم. نادال یه شکل خفیف سازنده‌ای از OCD داره. چطوریه؟ قبل هر بازی کارت شناساییشو توی زاویه خاص میذاره روی نیمکت. حولش رو یه جور خاص دقیقی تا میکنه. آب معدنی‌ها رو توی خط با یه فاصله درست از نیمکت میچینه. میخوام بگم همه چیز رو در واقع مرتب میکنه و روانشناسا به این کاری که اون ناخودآگاه میکنه میگن کنترل جبرانی. کنترل جبرانی یعنی این که ما جبران در واقع بی‌نظمی توی حوزه رو، الان این حوزه مغز و ذهنه، جبران بی‌نظمی در یک حوزه یعنی ذهن از طریق ایجاد نظم توی حوزه دیگه، اینجا میشه محیط بیرون. خب بسیار مهمه که ما تو شرایطی که این صدا آزاردهنده میشه، ذهنمون به یه بازار مکاره تبدیل میشه و آزار اینقدر شدید میشه، محیط پیرامونمون رو بتونیم کمی آرام کنیم، مرتب کنیم، مینیمال کنیم، چیزای اضافه رو کم کنیم، چون بازتابی از نظم محیط بیرون توی مغز ما هم انعکاس پیدا میکنه. ببین دوستان، گفتم اینا راهکارهای کوچیکیه، میدونید، ولی کار میکنه. به خاطر کوچیک بودنش بیخیالش نشیم، بی اهمیت نپنداریم. بدونید استیو تولز توی جزء از کلی چیزی رو تعریف میکنه، میگه وقتی آدمی داره غرق میشه، این خیلی احمقانه است که آدم فکر کنه که جلیقه نجاتی که توی قایق داره مثلا و میتونه اون آدم رو نجات بده، جلیقه با کیفیتی نیست یا ممکنه سایزش زیاد فیت نباشه یا کوچیک باشه. بعد اون لحظه میدونید پرت کنی برش. برای همین میخوام بگم گاهی اوضاع انقدر تراژیکه و من فکر میکنم ما تو این لحظه از تاریخیم که بسیار رنج ها زیاد شده که هر چیزی که بتونه کمک کنه، حتی مرتب کردن محیط بیرون، گاهی تأثیر سرنوشت ساز داره تو زندگی یک انسان. پس محیطمون رو مرتب کنیم، میتونه کمک کنه. یه استثناش خلق هنریه. ممکنه بگید خب آدمی که داره مثلا یه کار هنری میکنه وقتی محیط به هم میریزه در واقع اون حالش بهتره. دقیقاً درسته. برای اینکه وقتی مثلا یه نویسنده داره مینویسه اتفاقا نیاز داره که با این صداها کار کنه، نیاز داره این صداها بیشتر و بیشتر بشه از جهان و بتونه بنویسه. برای همین محیط رو آشفته میکنه. اگه خواستین خلق هنری کنید، اگه دوست داشتید محیط رو به هم بریزید، اما اگه صداها آزاردهنده شد مرتبش کنید و خلوتش کنید. یه محیط مینیمال خلوت بسیار میتونه بازتاب کنه و ذهن رو خلوت کنه. یه نکته‌ای که میده، یه تذکری که میده اینه که افراط توی این کار منجر به بیماری میشه که میشه وسواس. در واقع توضیح میده آدمایی که به OCD شدید گرفتارن یه تمایل درست و منطقی رو، یعنی مرتب کردن محیط فیزیکی بیرونی رو، دارن با شدت غیر منطقی انجام میدن. این کارشونو غیر منطقی میکنه، وگرنه در واقع کاری که میکنن ریشه های درستی داره. مرتب کردن ذهن رو آروم میکنه. پنجمین چیزی که میگه، دیگه تقریبا آخرین راهکاری که میده، در مورد جادوی ذهنه. یعنی اسم فصلش جادوی ذهنه. تو این فصل اول راجع به دارونماها حرف میزنه. راجع به این حرف میزنه که چطور باور تو به تأثیر مثبت چیزی واقعا باعث تأثیر مثبت اون تو حوزه فیزیکی و در واقع جسمی آدم میشه. معتقد یه سری از آیین‌ها در واقع همین کار رو میتونه بکنه. میگه اینا شاید واقعیت نداره، یعنی الان توضیح میدم، اما حقیقت داره. برای اینکه اون آدم باور داره که در واقع این انتظاراتش به گونه‌ای که انجام این کار میتونه کمک کنه که تو آینده اتفاق بهتری براش بیفته. البته این کلی ملاحظه داره. این فصل کلا فصل آخره و خیلی چیز در واقع قلقای مهمی داره که سعی میکنم تا جایی که برسم
و خسته نشی راجبش توضیح بدم. ببین یه مثال بزنم. مثلا یه شناگر استرالیایی قهرمان المپیک هست به نام استفانی رایس. قبل هر مسابقه این آدم بازوهاشو 8 بار تاب میده، میچرخونه، عینک شناشو 4 بار فشار میده، 4 بارم روی کلاهش دست میکشه و این در واقع باعث میشه که قبلش انجام ذهنش آروم بشه و بعد شروع میکنه. یه جمله گفتم که آیین‌ها خیلیاش واقعیت نداره اما حقیقت داره. به این جمله فکر کن. این کارا واقعا نمیتونه به اون آدم کمک کنه که بهتر شنا کنه، اما حقیقتا میتونه کمک کنه، چون اون آدم با این کار طی آیین و مراسم و مناسک، حالا هر چیز شخصی که برای خودش ساخته، باور داره که این بهش کمک میکنه و این کمی ذهن وراجش رو آرام و آرامتر میکنه. نکته مهمیه. جوزف کمپل که من میدونید چقدر دوستش دارم، راجع به این حرف میزنه که تو زمان گذشته آیین‌هایی وجود داشت که به آدما کمک میکرد که بتونن تو دوران گذار، تو مراحل سخت زندگیشون عبور کنن. در واقع آیین‌ها به مثابه قابله هایی که کمک میکنه آدما بتونن دوباره و دوباره به دنیا بیان. خب در مورد اثر این حرف میزنه و در مورد اینکه چقدر جای اینها به دلیلی که او توضیح میده در جهان ما خالی شده. این آیین‌ها یه حلقه اتصالی بودن بین فرد و چیزی بزرگتر از خودش. همون فاصله گیری رو به شکل متعالی اون آدم تجربه میکرد، کمک میکرد این صداها آروم بگیره. مثلا سرخپوستا اون نقل میکنه که هر روز که بیدار میشدن به جای صبح بخیر میگفتن چه روز باشکوهی برای مردن. چیزی بود که تو ذهنشون آیینی بود که حقیقت داشت براشون و این باعث میشد اون روز واقعا باشکوه بشه. یعنی اینطور فکر میکردن که اگر امروز آخرین روز زندگی من باشه، پس بعد روز با شکوهی باشه، پس بعد شکار با شکوهی بکنم، پس بعد میدونید مراوده با شکوهی با جهان و طبیعت و دیگری داشته باشم، پس بعد به با شکوه در این شکل ممکن دور آتیش با قبیلم برقصم. و چه روز با شکوهی برای مردن، خودش اون روز رو با شکوه میکرد. میدونید جوزف کمپل تعریف میکنه، اینو توضیح میده که مثلا سرخپوستا تو اپیزود خوابهای جهان راجع به ایده های زیاد صحبت کرد. اینا تو این کتاب نیست، من اضافه میکنم برای اینکه این بحث آیین رو خوب بفهمیم. در واقع توضیح میده که مثلا یه سرخپوست وقتی چپق میکشید، اولین کام چپق رو میداد که خورشید این کام رو بگیره. در واقع او چپق کشیدن با خورشید رو تجربه میکرد. و ببینید با سیگار کشیدن اضطراب‌آلود ما بین جلسات و کارها چقدر این جهان متفاوتیه. آیا واقعیت داره که اون سرخپوست داره با خورشید چپق میکشه؟ نه، اما حقیقت داره. میدونید چون او چنین تجربه‌ای داره از سر میگذرونه. خطر کجاست؟ نکته کجاست؟ تذکر کجاست؟ چی باعث شد همه این آیین‌ها جهان ما رو ترک کنه؟ خب یکیش انقلاب صنعتی بود با همه خوبی‌هاش، یکیش حاکم شدن لوگوس بود، اون عقل ابزاری بود، این که میتوس، اون عقل اسطوره‌ای کاملا از بین رفت و چیزهای مختلف. اما یکیش هم واقعا آسیب پذیری ما در مقابل آیین هاست که باعث میشه خیلی وقتا به انحطاط برن و خیلی وقتا از اون هدف اصلیشون کاملا دور بشن. و کجا این آسیب پذیری رخ میده؟ مهمه که بهش فکر کنیم. جایی که آیین خودش اصالت پیدا کنه، جایی که فراموش کنیم این آیین وسیله‌ای برای تجربه مهمتریه و از آموزه خالیش کنیم. جوزف کمپل توضیح میده که وقتی ما فکر میکنیم خود مثلا چپق کشیدن اون سرخپوست رو ببینید، اگه او فراموش کنه که این راهی، این کاری که داره میکنه، این سرودی که میخونه برای خورشید و اون تعارفی که به خورشید میکنه، اگه همه اینا رو بیشتر از خود اون هدفی که این کار داره، یعنی اتصالش با چیز بزرگتر، از اون جدیتر بدونه، این فقط یه آیین پوک تو خالی میشه بدون آموزه. آیین‌ها و اینجور در واقع اینجور مراسمات وسیله برای تجربه چیز مهمتر، نه خودش هدف. و این خیلی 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 نکته مهمیه. این باعث شد در واقع آیین‌هایی که
از آموزه خالی شدن باعث شد که در واقع این جهان معنایی، این چیزایی که میتونست ما رو به چیزهای بزرگتر وصل کنه، ارزش و اعتبار خودش رو از دست بده. آیین‌هایی که به اجبار در واقع سرخپوستی که بچه‌هاشو بیاره و سعی کنه اونها هم همین وردو بخونه، دقیقاً همین کارو بکنن. شاید یکی با درخت در واقع بتونه ارتباط با چیز بزرگتر تجربه کنه. میدونید چی میگم؟ میخوام بگم آیین‌ها ما رو به چیز بزرگتری وصل میکنه و کمک میکنه اگر شکل سازنده‌ای، رابطه سازنده‌ای باشون داشته باشیم، کمک میکنه که از شر این وراجی‌های ذهنی کمی خلاص بشیم. من وقتی این کتاب خوندم به این فکر کردم که واقعا چرا انقدر دیر اصلا با این موضوع آشنا شدیم؟ چرا تو نظام آموزشیمون، چرا تو متنا، چرا تو دانشگاه، چرا هیچی نبود توی مدرسه؟ چرا تو این همه چیزی که به ما یاد دادن راجع به که با این صدا چه بکنیم هیچی نبود؟ میدونید دیره، ولی به نظرم مغتنمه و خوبه و یه آغازه. این کتاب ادعا نداره که همه راه‌های مقابله با این صدا رو در واقع داره طرح میکنه. علم خیلی جوانه تو این عرصه، ولی یه شروعه برای اینکه فکر کنیم که این صدا رو داریم و چطور میتونه روی سرنوشتمون اثر بذاره. مهار وراجی مغز مهمترین کاری که میکنه به نظر نویسنده و منم بسیار باش موافقم اینه که امکان ملاقات با خودمون رو فراهم میکنه. خیلی وقتا ما از خودمون میترسیم برای اینکه این خودمون نگهبان آزاردهنده‌ای رو در واقع بین خودمون و خودش قرار داده. یعنی این صداهایی که موقع گفتگوی درونی انقدر وحشتناک میشه که دیگه نمیخوایم با خودمون تنها باشیم. اگه بتونیم کمی هم این وراجی ها رو و این رنج رو کاهش بدیم، در مهمی به سمت اون باز میشه و اون در به سمت خودمونه و از طریق خودمون به سمت جهان. خیلی ممنون که ما رو تماشا کردید. مرسی.